шабе модаре аз фарзанди худ об хост ва вақте ки фарзанд обро овард, аллакай хоби модар бурда буд ва ӯ омад ва дар даст кӯзаи об истод. модар вақте ки бомдод аз хоб бедор мешавад, мебинад ки дар дасти кӯдак кӯзаи об ях кардааст ва мо низ бояд ки чунин фидокор бошем. Чӣ хеле ки модар моро 9 моҳу 9 рӯз дар бар мегирад ва ӯ моро чун гаҳвараки чашм бузург мекунад. Аз мо умедҳои бисёр дорад. Мо низ бояд ӯро ноумед накунем. Модарҳо ганҷи бебаҳоянд. Бе модар ҳаёт вуҷуд надорад. барои ҳамин дӯстони азиз қадри модаронро донед. писаррав қадри модар дан ки доим кашад ранҷи писар бечора модар. бирав беш аз падар хоҳаш ки хоҳад туро беш аз падар бечора модар. зи ҷон маҳбубтар дораш ки дорад зи ҷон маҳбубтар бечора модар. нигаҳдорӣ кунад 9 моҳу 9 рӯз туро чун ҷон бабар бечора модар. аз ин паҳлӯ ба он паҳлӯ нағалтад шаб аз бими хатар бечора модар. ба вақти зодани то марги худро бигирад дар назар бечора модар. бишояд кӯҳна орояд наватаро чу камтар коргар бечора модар. тамозудай туро соат ба соат намояд хушкутар бечора модар. агар як атса ояд аз димоғат парад ҳошаш зи сар бечора модар. агар як сурфае беҷон намоӣ хӯрад хуни ҷигар бечора модар. чу дандон оварӣ ранҷур гардӣ хӯрад ғам бештар бечора модар. ای جان فدایی فرزند، ای مهربان مادر، پیوند جانم مادر، ای قهرمان مادر. شکر خدا که هستی تو سایه در سر من، مثلت کسی نباشد آرام جانم مادر. دستی مرا گرفته حرف بده نگفته تا خفتنم نخفته ای دل ستانم مادر. دیدی عذاب قسمت از دست طفل گریان آوازت برم من تا کهکشانم مادر. من حق خدمت را هرگز ادا نسازم غیر تو کس نباشد در این جهانم مادر. مادر کلمه است که هنگامی به زبان گرفتن دل کس را از مهر و محبت به لرزه می آورد. مادر یکمین شخص است که در وقت غمگینی و شادمانی کنار ماست. مادرم ای مادری جان پرورم، پیشی پایت سر نهم ای سرورم. کودکم من در نگاهت تا هنوز میگذاری دستی شفقت بر سرم. دوست می‌دارم تو را تا زنده ام، با هوس‌های زیادم زاده ای. تو برایم نام زیبا مانده ای، تو به من زیبایی خود داده ای. راهنما و رهگشای من تویی، در راه دوی امید ای مادرم. گشتگی سوی سیاهی تو سفید، تو شود بختم سفید ای مادرم. مادر تو آفتابی در زندگی به ما گرمی و روشنایی میبخشی و دنیا از بوی مقدسی تو عطرگین است. مادر در زیر این 5 حرف چقدر مهر و محبت، خوشگفتاری و بزرگی و خاکساری نهان است. مادر سرچشمه حیات بوده ما را به دنیا می آورد. چون گهورکی چشم احتیاط نموده نگاه و بین می نماید، تربیه می کند و دایم ما خرسندی فرزندش را می خواهد. الله مادر شیر سفیدی او به ما نشانه غمخواری است. مادرم می گفت دایم وقتی خواب کن، البته با پهلوی راست. بر همه کاری که نیت می کنی سر بکن با قوه بازوی راست. نان را دایم به دستی راست گیر، پیش اول آستینی راست را. گر ببندی دستی راست ده، دستی چپ نه خیر دارد نه بقا. بعد فهمیدم مراد مادرم زین نصیحت هاش دیگر بوده است. با چونین پند و نصیحت ها به من راستی را تربیه بنموده است. مادرم ای مادری جان پرورم،
پیشی پایت سرینی هم ای سرورم. کودکم من در نگاهت تا هنوز میگذاری دستی شفقت بر سرم. دست میدارم تو را تا زنده ام، با هوس‌های زیادان زاده ای. تو برایم نام زیبا مانده ای، تو به من زیبایی خود داده ای. رهنما و رهکشای من تویی، در ره دوری امید ای مادرم. گشتگی سیاهی تو سفید، تا شود بختم سفید ای مادرم. فرشته روی زمین من مادرم است. مادر داراییم، امیدم، آرزوهایم تو هستی. اولین اتاقی که داشتم شکمی مادرم بود. اولین غذایی که خوردم شیر مادرم بود. ایا مادر تو باشی خار نمیشم، هزار دردم رسد بیمار نمیشم. اگر باشی کنارم مادری جان، در این دنیا دیگر افکار نمیشم. ایا مادر همیشه زنده باشی، همیشه با لبی پرخنده باشی. اگر بینی که عمرت کم بیمانده است، بگیر از عمر من تا زنده باشی. مهری مادر بیکنار است، دامنی سبزش بهار است. عطسه آید ز فرزند در تکاب و بیقرار است. مهری مادر گنج عالم، در کنارش شاد و بیغم. هر قدر که دور باشی یاد شیرینش شود زم. مهری مادر چون فسانه، هستیش بخت زمانه. نامی مادر شیر عالم، ارچه سبزی ترانه. مهری مادر خاصی مادر، هم به دادر هم به خواهر. کاش کودک گردم از نو، روی زانویش نهم سر. سربازگه نگرد و مادر گوید، جانش چو فدا به درد مادر گوید. سیمای پدر به یاد آرد، اما در لحظه گرم و سرد مادر گوید. باره من و تو کشیده مادر مادر، شد خسته و قد خمیده مادر مادر. بالا بنشانم و عزیزش دانه، تاجی سر و نوری دیده مادر مادر. مادر مادر تو نوری منزلهایی، روشنگر و چشمه های منزلهایی. دارایی تو بضاعتی عالم نیست، دارایی ادین که مالکی دلهایی. از همه غم تا تو می خواهم گریزم مادرم، در بری دامان تو شینم نخیزم مادرم. جملتاً چشم شوم یک چشم سرشار سریر، قطره قطره پیش پای تو بریزم مادرم. دورم از درگاه تو من درد تو، من آه تو، نیستم از سایه پیریت چه چیزم مادرم. وای بر من خاک ریزد بر سرم، بر سرت گر گنج عمرم را نریزم مادرم. از دری تو می دمد هر صبحدم خورشید من، شب خیال تو چراغ روی میزم مادرم. کاش بودم هم بهای یک سرود الله، ای دل گهواره پاک تمیزم مادرم. زندگی چون کودک آرام گیرد یک نفس، از سرود جانفزای تو عزیزم مادرم. آچه دستان تو دائم به دعا، آچه آژنگ رخت حرف خدا. زیر این چرخ فلک هیچگه، نشوم کاش من از آچه جدا. آچه قربان تویم، نیمه جان تویم. آچه ای آچه جان، گر دامان تویم. خسته لیک نمیگوی به کس، تا به مهراج و سر جامی نفس. به تو ای آچه یکی خسته من، این جهان تنگتر از حجم قفس. آچه دامان تو یک پاره بهار، آچه چشمان تو یک خانه شرار. التجا دارم ای بای خدا،
سایه غم به سر آچه نیار. ایا مادر همیشه زنده باشی، همیشه بر لبی پرخنده باشی. اگر بینی که عمرت کم بیمانده است، بگیر از عمر من تا زنده باشی. گوشه ای راحت دعای مادر است، گوشه ای جنت رضای مادر است. قدر مادر را بدان در زندگی، لطف و رحمت از دعای مادر است. در خانه که زن است خوشی بهشه وجود ندارد، بنابراین زنان شمع و چراغی خاندانند. زنان را گردانش زیور است، امیدی روزگاری بهتر است. اگرچه از زنان پیغمبر نیست، همه پیغمبران را مادر است. بهار آمد نیامد بوی مادر، شدم پزمان و چشم و روی مادر. نمی ارزد هزاران نوده گل به یک تار سفید موی مادر. عرق چینی سرم دوختی تو مادر، شب و روز در غمم سوختی تو مادر. خدا یکتا و تو یکتا ای مادر، برایم از همه بالا ای مادر. نه نان و نه دنیا می پرستم، برای من تو خود دنیا ای مادر. مادر بزرگترین نعمت زندگی می باشد. مادران در هر یک گوشه ای جهان یک خیلند. دلهایشان پر از مهر است. آنها پیش از همه درباره فرزندان فکر میکنند و بعد درباره خود. مادران شبها بیدار میمانند وقتی که فرزندانشان بیمار باشند. آنها خسته میشوند ولی خستگی خود را نشان نمیدهند. آنها غم میخورند ولی همیشه میخندند تا فرزندان خود را تنها حس نکنند. مادر همیشه دعا میکند. دعای مادر قوی ترین محافظت برای فرزند می باشد. پسر رو قدری مادر دان که دائم، کشد رنج پسر بیچاره مادر. بیرو بش از پدر خواهش که خواهد، تو را بش از پدر بیچاره مادر. از این پهلو به آن پهلو نغلطد، شب از بیم خطر بیچاره مادر. با وقتی زادنی تو مرگ خود را، بگیرد در نظر بیچاره مادر. مادر جانم، شهرت و شانم، پاره جانم، نبض زبانم، فخر جهانم. مادر جانم، مادر جانم، اختر مایی، گوهر مایی، ثروت مایی، یاور مایی. مادر جانم، مادر جانم. زندگی از تو آغاز می شود مادر. مادر نایابترین نعمت دنیا، سرمنشأ محبت بیکنار و عزیزترین شخصیت بشر است. مهر بی‌پایان و نوازش‌های گرم او فانوس خیال ماست. کنار مادر دبستان کودکی انسان است. مادر فرشته از فرشته انسانیت. شخص دنیا با تمامی هستیش جای او را گرفته نمیتواند. کودک از مادرش پرسید: مادر بیش از تو چرا در دستانم نگرفتی و زیر پا گذاشتی؟ آن را در زمین گذاشتم تا تو را در آغوش گیرم.
اگر درد کند جانت فقط مادر میسوزد و شمعی قلب سوزانت فقط مادر میسوزد. مادر سرچشمه ای جوشانی حیات است که هستی ما را از فیض خود شادا میگرداند. مادر سرچشمه ای مهر و محبت شفقتی بیکنار نور هر یک خاندان است. مادر تو ای آن ماهی درخشان کی با نور مهربانت شب‌های تیره و تاریکی ما را روشن می‌سازی. مادر تو آفتابی در زندگی کی ما را گرمی و روشنایی میبخشی. مادر زندگی از تو آغاز می شود و دنیا از بوی مقدس تو عطرآگین است. مادر بانی هر یک خاندان، حسن بخش زمین و نصرت بخش تمام روح انسان است. مادر سفیدی موی سرت برای فرزندانت راه سفیدی زندگی است. پاچه جان هر یک تار مویت را می پرستم. ای آوچه جان غنیمتی هر لحظه در دوت درو کردم بندم درزه. آوچه می گومی بندایی دل ملرزه آوچم به همه گنج جهان می ارزه. عزیز و مهربانم کیست مادر، فروغ دیدگانم کیست مادر. مرا بهتر ز جان دانیست عمر، گرامی تر ز جانم کیست مادر. صفای روی عالم آفتاب است، صفای خاندانم کیست مادر. مرا بهتر ز جان دانیست عمر، گرامی تر ز جانم کیست مادر. مادر چه سخن زیبای دلنشین و دلپسند است. مادر فرزندش را با عذاب و مشقت‌های زیاد به وی می‌رساند. شب تا روز تا بگاه در سر گهواره نشسته فرزند را نوازش می‌کند. مادرم میگفت دائم وقتی خواب کن البته با پهلوی راست. با همه کاری که نیت می‌کنی سر بیکن با قوه بازوی راست. نان را دائم به دست راست گیر، پوش اول آستین راست را. گر ببندی دست راست ده، دست چپ نه خیر دارد نه بقا. بعد فهمیدم مرادی مادرم که نصیحت‌هایش دیگر بوده است. با چنین پند و نصیحت‌ها به من راستی را تربیت بنموده است. با مادری خویش مهربان باش، آماده خدمتش بجا باش. با چشم ادب نگر پدر را، از گفته او مپیچ سر را. چون با ادب و تمیز باشی نزدی همه کس عزیز باشی. گویند مرا چون زاد مادر، پستان به دهان گرفتن آموخت. شبها بر گوهره من بیدار نشست و خفتن آموخت. یک حرف و دو حرف بر زبانم الفاظ نهاد و گفتن آموخت. دستم بگرفت و پا به پا برد تا شیوه راه رفتن آموخت. پس هستی من زی هستی اوست، تا هستم و هستم دارمش دوست. ایا مادر ایا مادر، به حرفایم بکن باور. تو زیب خاندانی من، تو نوری دیدگانی من. حبیبی من طبیبی من، عزیز و مهربانی من.